بسم الله الرحمن الرحیم. محصلین عزیز به درس دومتان خوش آمدین. ما در درس های گذشته با خود آپریتینگ سیستم اندروید صحبت کردیم که این چگونه یک آپریتینگ سیستم هست، چگونه کار میکنم، تاریخچه‌اش را خواندیم، اپلیکیشن مارکت، چگونه اندروید به وجود آمد، اندروید را تعریفش را خواندیم. با ادامه درس های گذشته اگر کسی سوال داشته باشه میتونن سوالتان را از طریق سیستم هم کامنت بکنین و هم میتونین که مستقیما از طریق ایمیل با ما به تماس شوید. ما در درس گذشته دو نوع اپلیکیشن های یعنی به دو طریق، به دو روش ما میتونیم اندروید اپلیکیشن ها را بسازیم. یکی یک روش که ناتیو اپلیکیشن ها برش میگن که اپلیکیشن های اصلی هست که در زبان جاوا نوشته میشه یا توسط زبان جاوا نوشته میشه که از API اصلی زبان جاوا ما استفاده میکنیم. دیگه وب اپلیکیشن هاست که از API وب در آن استفاده میشه یعنی بعضی از لایبرری های وجود داره. خب فرق هایشان را ما چیزی واضح کردیم. آره در درس امروزی ادوانتیج یا خوبی های به یکی دیگهشان میخوانیم که مثلا ناتیو اپلیکیشن ها نظر به وب اپلیکیشن ها چه خوبی های را داره و یا هم وب اپلیکیشن ها نظر به ناتیو اپلیکیشن ها کدام خوبی ها را داره. اگر در اینجا شما میبینین اول ما ادوانتیج ناتیو اپلیکیشن ها را نظر به وب اپلیکیشن ها میبینیم. در دنیای امروزی وب اپلیکیشن ها زیاد استفاده میشن، اما ناتیو اپلیکیشن ها خوبی های زیاد را داره نظر به وب اپلیکیشن هایی که به خاطر موبایل های اندروید استفاده میشن. اولین ادوانتیج یا خوبی که وجود داره اوی است که ما در این از ناتیو یو آی کنترل استفاده میکنیم یا یوزر اینترفیس کنترل های اصلی که در زبان اصلی که در اندروید وجود داره از اونها استفاده میکنیم. یعنی یوزر اینترفیس کنترل های عبارت از بتن هست، رادیو بتن هست، چک باکس هست، تکست باکس هست، اما قسم مینیو بار هست یا نویگیشن بار هست. اینا همیشان ناتیو یا اصلی هستن، همون رقمی که خود اپریتینگ سیستم اندروید پرودیوس میکنه امونا را ما استفاده میکنیم. ولی در وب اپلیکیشن ها ما از یوزر اینترفیس کنترل ها که توسط وب API یا توسط API که به خاطر وب هست از طریق از او استفاده میکنیم. دوم ادوانتیج فاست رندرینگ آف اپلیکیشنز، یعنی این اپلیکیشن ها سرعتشان یعنی سرعت رندر شدنشان، سرعت کار کردن آن نظر به وب اپلیکیشن ها زیاد هست، سرعت زیاد را داره. سوم هاردور کامپیتیبل فانکشنالیتیز، یعنی ما کدینگ را که انجام میدیم، کاری را که میخوایم انجام بدیم اونا همیشان هاردور کامپیتیبل هستن. یعنی طوری نیست که در اپلیکیشن شما در یک موبایل درست کار بده در موبایل دیگر باز درست کار نتینی. با هر نوع هاردور اینا کامپیتیبل یا مطابقت داره. ادوانتیج چهارمیش سوتس تو کامپلکس اپلیکیشن، با اپلیکیشن ها یا سافتور های کامپلکس یا مغلق اینا زیاد مناسب هستن، چون زبان جاوا یک زبان ریچ هست و برای بار اول دیولپمنت اندروید هم که آغاز شده در زبان جاوا بوده، یعنی امو API که ما به نام مایکرو ادیشن یا ME داریم، امو API دیولپ شده به اساس از امو اپریتینگ سیستم اندروید. ادوانتیج پنجمش گیم دیولپمنت هست، یعنی ناتیو اپلیکیشن ها در گیم دیولپمنت استفاده میشن که برای از او زبان ها و تولز های خاصی وجود دارن. مثلا یونایتی یک تولز هست، اگر شما در باره از او سرچ بکنین UNITY
یک تولز هست که در این گیم به بسیار آسانی استفاده میشه. ولی در وب اپلیکیشن ها که به خاطر اندروید هستند اونا گیم دیولپمنت صورت نمیگیره. اگر صورت هم بگیره به بسیار شکلی است که آنقدر خوبتر نیست. ادوانتیج دیگهش بیست اپلیکیشن پرفورمنس، یعنی نظر به پرفورمنس و نظر به کارکرد ناتیو اپلیکیشن ها بیست هستن، یعنی به شکل بسیار خوبی کار میکنن و پرفورمنس از اینا بسیار بالاتر و بالاتر هست. خب حال ادوانتیج ناتیو اپلیکیشن ها را اوور وب اپلیکیشن ها میخوانیم. یعنی ناتیو اپلیکیشن ها نظر به وب اپلیکیشن ها کدام خوبی ها و کدام برتری ها را دارد. اول plugin used to give support to cross platform applications، یعنی بعضی از پلاگین ها وجود دارند که توسط از او ما یک اپلیکیشن را که برای اندروید ساختیم یا برای یک اپراتینگ سیستم خاصی ساختیم در دیگه اپراتینگ سیستم ها یا در دیگه پلتفرم ها هم کار میکنه با وجود توسط استفاده شدن از پلاگین ها. پلاگین قسمی که از نامش معلوم میشه، ما براتون پلاگین را تشریح میکنم که پلاگین چی است. پلاگ اگر شما دیده باشین یا شنیده باشین میگن چارجر کامپیوتر را پلاگ و سویچ یخچال، سویچ ماشین، سویچ هر چیز را پلاگ، یعنی زمانی که ما یک کیبل را یک سویچ را در یک جای داخل میکنیم و از طریق انرژی را به دست میاریم، این را معمولا ما پلاگ این میگیم. ولی پلاگین ها در دنیای دیولپمنت اینا چیزهایی هستند که زمانی که یک قابلیت در یک چیز وجود نمی داشته باشه و این قابلیت را شما از جای دیگر میارین و در اینجا پلاگ میکنین، در اینجا سویچ میکنین، همین قابلیت ها را به نام پلاگین ها یاد میکنه. مثلا همین قابلیت را یک اپلیکیشن نداره که بتانه که او چندین پلتفرم را سپورت بکنه، ولی با استفاده شدن پلاگین شما میتونین که این قابلیت را برای از او اپلیکیشن بدین. یا هم در زبان جاوا اسکریپت بسیار جی کیوری پلاگین ها هستن، مثلا زوم کردن عکس یک چیزی است که شما باید برش کدینگ زیاد را نوشته کنید، ولی اگر پلاگین رو شما استفاده کنین بدون کدینگ شما با یک لاین شما میتونین که قابلیت عکس زوم کردن را با اپلیکیشنتون انجکت بکنین یا با اپلیکیشنتون اضافه بکنین. دوم ادوانتیج وب اپلیکیشن ها بالای ناتیو اپلیکیشن ها ای است که ریدیوس اپلیکیشن کاست، قیمت از این اپلیکیشن ها نظر به ناتیو اپلیکیشن ها کمتر هست، یعنی زیاد مصرف سرش نمیایه و برای شما ارزان تر تمام میشه، هم از نظر ای که شما API یک زبان رو دانلود بکنین و هم از نظر از ای که شما پرداخت بکنین پول. مثلا اگر وب اپلیکیشن ها رو شما میسازین، بعضی از لایبرری ها شاید بس پیش شما رایگان باشه، فری باشه، ولی در ناتیو اپلیکیشن ها شاید براتون بعضی از لایبرری ها فری با پول باشه، یعنی اونا کلوز سورس باشه. خب categories of Android اپلیکیشن های اندروید در کاتگوری های مختلف شما اگر پلی استور را استفاده کرده باشین، در پلی استور ها و یا در سامسونگ استور یا در دیگر جاهایی که اپلیکیشن های اندروید یا دیگر اپلیکیشن ها یافت میشن، اونا کاتگوری های مختلفی از اپلیکیشن های اندروید وجود داره، مثلا میوزیک اپلیکیشن، سپورتس اپلیکیشن، ترافل اپلیکیشن. برای هر بخشی از زندگی ما انسان ها اپلیکیشن های اندروید ساخته شده و ما اونا را استفاده میکنیم. اندروید ورژنز یا ورژن های از اندروید یک مسئله بسیار مهم هست و اکثریت از شما اگر موبایل های سمارت فون های
گلکسی یا سمارت فون های دیگه که اونا اندروید آپریتینگ سیستم را سپورت میکنن، میفهمن که ورژن اندروید یعنی هدفش چی است. فعلا این معلومات چون اپدیت نیستن، نام های کود هایی که برای هر ورژن از خود یک نام مشخص داره. در این تصویر شما ببینید هر کدام از اینا یک تصویری خاص داره، هر ورژن، و هر یکی از این ورژن ها از خود نامی خاص داره که اینا از A شروع شدن و فعلا شاید تا P رسیده باشه که آخرین ورژن هست پای هست. ببینیم که کپ کیک، دونت، اکلر، فرویو، جینجر برید، هانیکام، آیس کریم، جلیبین، کیت کات، هر کدام از اینا نام های ورژن های از اندروید هستن که اینا نظر به ای که وقتی که پیش میرن API لیول از اینا تغییر میکنه، یعنی لایبرری های از ریچ میشه، در یوزر انترفیسش تغییرات به وجود میآید، اینا پیشرفته تر میشن. API level is an integer value that uniquely identifies the framework API reversion offered by a version of the Android application. یعنی ما پیشتر براتون گفتم که هر یکی از اینا که شما در اینجا میبینین از خود یک API لیول داره که API لیول در اینجا شما مشخص میکنید. کود نیم هست، ببینین که تا پای رسیده و اینا P, C, D, E, F, G, H به اساس ترتیب زبان الفبا ساخته شده. هر یکی از اینا باز یک نمبر یا ورژن داره که از 1 الی ورژن 9 رسیده. هر یکی از اینا از کرنل لینوکس استفاده کرده که از 2.6x گرفته تا 4.14 رسیده و این هم سال ریلیز شدن از اینا هست که هر کدامی از این ورژن های از اندروید در این سال ها ریلیز شدن و این هم API لیولش هست که مسئله بسیار مهم هست. لیول API ورژن های از لینوکس کرنل که در ای آپریتینگ سیستم استفاده شدن از 2.6 گرفته تا 4.14 رسیده. این هم ریلیز دیت از اینا هست و این هم API لیول از اینا هست. هر زمانی که یک ورژن جدیدی از اندروید پیدا میشه یعنی با وجود میاد API لیول هم همراهش تغییر میکنه. لیول API Application Programming Interface عبارت از اما کود هایی هست که در عقب کود نوشته می باشه، یعنی زمانی که شما به خاطر اندروید پروگرام نویسی میکنین از این کود ها به حیث رفرنس استفاده میشه. API لیول هر ورژن از اندروید را شما در اینجا میبینین که از API لیول 1 الی 28 شروع شده. اینا مجموعه از کودهای است که در عقب از اینکه شما زمانی که کودینگ میکنین یا برنامه نویسی میکنین اینا به حیث رفرنس استفاده میشن. وقتی که شما هر ورژن از اینا را کار میکنین، یعنی فرض میکنین شما یک اپلیکیشن را برای ورژن لالیپاپ میسازین، پس شما باید API لیول 21 یا هم 22 را داشته باشین. اگر بخواین که یک اپلیکیشن برای اندروید ورژن پای یا ورژن نمبر 9 بسازین، پس API لیول 28 را شما باید در کامپیوتر خود انستال داشته باشید. چپتر اول ما در همینجا اختتام پیدا میکنه. چپتر دوم را اندروید آرکیتکچر را آغاز میکنیم. اگر سوال یا هم کدام پیشنهاد چیزی داشته باشین با ایمیل ما میتونین که ارسال بکنین. خوب، چپتر دومتان را که عبارت از اندروید آرکیتکچر یا همون استراکچر یا ساختار آپریتینگ سیستم برای موبایل که به نام اندروید هست ای را میخوانیم. یعنی زمانی که ای آپریتینگ سیستم ساخته شد، ای آپریتینگ سیستم مرحله به مرحله ساخته شده. یعنی در زمان اول یعنی
چیزی که اخذ شده از اپراتینگ سیستم کامپیوتر بوده، یعنی از اپراتینگ سیستم لینوکس، چون اپراتینگ سیستم لینوکس هم یک اپراتینگ سیستم اوپن سورس هست و اندروید هم اوپن سورس است. پس در عقب یا در بکند از اندروید اپراتینگ سیستم لینوکس کرنل استفاده شده، یعنی برای ریسورس منیجمنت یعنی برای ازی که میموری منیج شوه، پروسسور موبایل تان منیج شوه، از چی استفاده شده؟ از لینوکس کرنل که یک بخش از اندروید استراکچر را هم آرکیتکچر را هم تشکیل میده. در این چپتر ما این موضوعات را میخوانیم. اندروید آرکیتکچر چیست؟ اندروید آرکیتکچر به 1 2 3 4 لیر تقسیم شده. هر لیر را جداگانه میخوانیم. بعد از او میخوانیم که یک ورچوال ماشینی که در این استفاده میشه به نام DVM هست. این ورچوال ماشینی است که خاص برای موبایل های اندروید یا در اندروید اپراتینگ سیستم از او استفاده صورت گرفته. برای ازی که چون موبایل دارای ریسورس های کمتر نظر به کامپیوتر می باشه، یعنی پروسسورش هم سرعتش پایینتر داره، میموریش هم سرعت پایینتر داره، دیگه ای که ریسورس پور هست، داره چارج کمتر، یعنی امو انرژی کمتر نمی داشته باشه. پس به خاطر فاست رندرینگ اپلیکیشن ها یا باشه که اپلیکیشن ها به سرعت رن شوه، ما از دالویک ورچوال ماشین یا DVM استفاده میکنیم که در سلاید بعدی DVM یا دالویک ورچوال ماشین را ما مفصلا تشریح میکنیم. بعد از او پروسه اجرا شدن یک اندروید اپلیکیشن را سلسله وارش میخوانیم. بعد از او لینوکس کرنل را به شکل مفصل آن میخوانیم، ای که لینوکس کرنل از کدام ورژن دی استفاده شده و چگونه کار میکنه. پس میم اندروید آرکیتکچر را در اینجا اکسپلور میکنیم. قسمی که شما در این عکس میبینین لینوکس کرنل در قسمت تحتانی اندروید آرکیتکچر وجود داره و در بالای آن لایبرری ها وجود داره، در بالای آن اپلیکیشن فریم ورک وجود داره و در بالای آن اپلیکیشن ها وجود داره. این لیر را ما براتون در اینجا به این شکل رسومی میکنم. فرض بکنین که این موبایلتان هست. این را به این شکل نخیر، اگر موبایلتان را به شکل افقی در بیاریم، در قسمت تحتانی تان چی وجود داره؟ هاردویر وجود داره. هاردویر. خب همیشه ما گفتیم که کنترل کننده هاردویر چی است؟ اپراتینگ سیستم هست. پس قسمی که شما میبینین برای ازی که ما این هاردویر را کنترل بکنیم، از چی استفاده میکنیم؟ از اپراتینگ سیستم استفاده میکنیم. پس از کدام اپراتینگ سیستم برای ریسورس منیجمنت از این استفاده شده؟ و از اپراتینگ سیستم لینوکس استفاده شده. پس در قسمت بالایی آن پایین هاردویر، در قسمت بالایی آن چی وجود داره؟ لینوکس کرنل وجود داره. لینوکس کرنل وجود داره. خدا کنه که سپیل کرنل ما درست نوشته کرد. یعنی برای ریسورس منیجمنت قسمی که شما در ای عکس میبینین، دیسپلی درایور، کیپد درایور، وای فای درایور، آدیو درایور، پاور منیجمنت، فلش میموری درایور، یعنی ای درایور منیجمنت را یا پاور منیجمنت را، میموری منیجمنت را، کامرا منیجمنت را، همه از اینا را تنظیم و منیجمنت از این خود هاردویر را کنترولینگش را کدام لیر داره؟ لینوکس کرنل داره. یعنی همو اپراتینگ سیستم لینوکس که در ای استفاده شده منیجمنتش، یعنی همو کودینگی که در اوجا وجود داره در ایجا هم انجکت شده. چون موبایل هم مانند کامپیوتر پروسسور داره، رم داره، همو قسم روم داره و دیگه هاردویر هایی که ما داریم اینپوت آوتپوت داره. پس منیجمنت از این وظیفهش را در این اندروید آرکیتکچر کی به عهده داره؟
لینوکس کرنل. خب لینوکس کرنل توسط بعضی از کودها منیجمنت میشه که قسمت بالایی لینوکس کرنل ما دو چیز وجود داره. یکی لایبرریز وجود داره یا لایبرری ها وجود داره و دیگه اندروید رن تایم وجود داره. خب در اینجا اول خود لایبرری ها را تشریح میکنیم. اینا لایبرری های هستند که زبان جاوا، یعنی در خود زبان جاوا این لایبرری ها وجود نداشت، بلکه این لایبرری ها را زبان جاوا از زبان های دیگر گرفته و اینا لایبرری های هستند که سپیشل خاصتا برای اندروید اپلیکیشن دیولپمنت استفاده میشن، یعنی برای ساختن اندروید اپلیکیشن ها از اینا استفاده میشن. یعنی زمانی که ما این قابلیت را در زبان جاوا به وجود آوردیم تا باشه که ما توسط آن اندروید اپلیکیشن ها را بسازیم، پس این لایبرری ها خاصتا ساخته شدن تا باشه که با کور لایبرری ها یا با لایبرری های اساسی خود زبان جاوا کمکی باشند. و اینا مثل اسکیلایت دیتابیسی است که دیگه استفاده میشه، SSL سکیور ساکت لیر هست، میدیا فریمورک، سرفیس منیجر، اوپن جی ال، SGL، اینا همیشان لایبرری های هستند که در خود زبان جاوا وجود نداشتند، بلکه این لایبرری را اگر شما بشناسین ما براتون واضح تر بسازم. مجموعه ای را به نام API هم یاد میکنن یا اپلیکیشن پروگرامینگ اینترفیس. جایی هست که یعنی شما زمانی که کد را نوشته میکنین، این کد برای از این کد مفهوم و مقصد در کجا برش داده شده. مفهوم و مقصد برای یک کد در لایبرری ها وجود داده میشه. یعنی زمانی که شما یک مثلا سی اوت نوشته میکنین، اگر شما باید داشته باشین برای از اینکه سی اوت CN در زبان C++ کار بکنن، شما باید از لایبرری آیو استریم استفاده بکنید. پس به می شکل اگر اپریتینگ سیستم موبایل را اندروید اپلیکیشن ها را شما می سازین، برای از این هم که اونا کار بده شما به همچون لایبرری ها وجود داره، ضرورت داره. شما میتونین که در بین لیر دوم آرکیتکچر اندروید اگر شما ببینین یک بخشی وجود داره به نام اندروید رن تایم که در بین از اینا کور لایبرری ها وجود داره یا لایبرری های اساسی زبان جاوا که اینا هم کمکی هستن، اینا هم یعنی به حیث رفرنس استفاده میشن. و دالویک ورچوال ماشینی هست که ای در اندروید استفاده شده تا باشه که اپلیکیشن ها به سرعت کار بکنن و ما برای هر اپلیکیشن انستانس یا نماینده از ورچوال ماشین DVM جداگانه ساخته میشه تا باشه که اپلیکیشن ها به سرعت رندر شد. خب در بالای از این ما ترسیم میکنیم. در رده سوم چی وجود داشت؟ در رده سوم لایبرریز وجود داشت. لایبرریز ما در اینجا دو نوع لایبرریز را خواندیم. یکی لایبرریز هستن که اینا سپیشلی خاصتا برای اندروید اپلیکیشن دیولپمنت ساخته شدن و اینا هم جزء از لایبرری های زبان جاوا هستن. و کور لایبرریز که اینا لایبرری های هستن که خاصتا برای اندروید اپلیکیشن دیولپمنت استفاده نمیشن، بلکه اینا لایبرری های اصلی زبان جاوا هستن که برای ساختن هر نوع اپلیکیشن ها ساخته میشن یا جزء از زبان جاوا هستن. یعنی لیر 1 2 3 لیر سوم را لایبرریز تشکیل میده. خب در قسمت بالایی این لایبرری ها اپلیکیشن فریمورک به میاد آمده. قبلا ما براتون گفتم که این لایبرریز و این کور لایبرریز اینا API اصلی برای اپلیکیشن دیولپمنت هستند، ولی کار کردن با اینا مشکل تر هست.
هم استفاده کردن از کور لایبرری ها و هم از لایبرری هایی که از زبان های دیگر گرفته شده. کار کردن با اینا مشکل تر هست. پس برای از اینکه برای دیولپر ها یا برای پروگرامر ها کار آسان تر شوه و بتونن که دیولپمنت اندروید اپلیکیشن ها را با آسانی انجام بدن، پس اینا چی را به وجود آوردن؟ اپلیکیشن فریم ورک تعریفش اگر براتون بگویم که مجموعه از لایبرری ها و کلاس های تیار آماده شده است که برای سهولت و برای آسانی کار برای پروگرامر اینا ساخته میشن. قبلا هم براتون گفتم که کار کردن با این لایبرری هایی که در رده دوم وجود دارن، کار کردن با اینا مشکل تر بود. یعنی برای یک پروگرامر مشکل هست که با کور لایبرری های زبان جاوا کار بکنه و یا هم با این لایبرری هایی که سپیشل برای از اینا هست. پس اپلیکیشن فریم ورک را گوگل دیولپر ها وجود آوردن که کار برای پروگرامر یا دیولپر آسان تر شد. قسمی که شما اینجا میبینین اکتیویتی منیجر، اینا کلاس های آماده شده به شکل جاوا هستند که در عقبشان این لایبرری ها وجود داره یا هم کور لایبرری ها وجود داره و خاصتا به خاطر منیج کردن یا تنظیم کردن چی استفاده میشن؟ اکتیویتی میشن. یعنی اگر شما از ای کد استفاده بکنین شاید 5 لاین کد نوشته بکنین، ولی اگر از مطابق با لایبرری های اصلی کار بکنین شاید 50 لاین کد نوشته بکنین. ویندوز منیجر را اگر میبینین برای منیجمنت یا تنظیم ویندو یا صفحه استفاده میشن. ریسورس منیجر هم مجموعه از کلاس های هستند که اینا برای تنظیم ریسورس ها یا منابع مثل تکست، کلر یا اینا استفاده میشن. اگر ببینین لوکیشن منیجر، اینا مجموعه از کلاس های هستند که برای تنظیم موقعیت یا لوکیشن یا همون جی پی اس را که شما میبینین نوشته میشن. نوتیفیکیشن منیجر هم اگر شما اپلیکیشن ها را استفاده کرده باشین، ما چندین نوع نوتیفیکیشن ها را داریم. مثلا نوتیفیکیشن اگزیت را داریم. شما زمانی که از یک موبایل بک میشین میخواین که خارج شوین از موبایل، پس اول براتون یک نوتیفیکیشن میده که آیا شما مطمئن هستین که از این اپلیکیشنتون بیرون شوین یا خیر. پس شاید به نظرتون کد زیادی را نیاز داشته باشه، اما در صورتی که شما از کور لایبرری ها یا از ای لایبرری ها استفاده بکنید، ولی اگر شما از اپلیکیشن فریم ورک استفاده بکنید، همین نوتیفیکیشن را که به شما یک چیز بزرگ معلوم میشه توسط یک لاین کد ایرا شما ساخته میتونید. یا تلفنی منیجر، پکیج منیجر، اینا هر کدامشان مجموعه از کلاس های آماده شده در زبان جاوا هستند که برای آسانی کار یا برای سهولت برای دیولپر یا شما پروگرامرایی که ویدیوی مرا گوش میگیرین برای شما ساخته شده تا بتانین به شکل آسانتر و خوبتری با این اپلیکیشن ها شما کار بکنین و اپلیکیشن هایتان را بسازین. پس من دیاگرام خود را سلو تکمیل میکنم. کار با این لایبرری ها مشکل در بود. بالای از این لایبرری ها به خاطر آسانی کار و سهولت چی ساخته شد؟ اپلیکیشن فریم ورک ساخته شد. اپلیکیشن فریم ورک باز هم تعریفش براتون میگم. مجموعه از کلاس های و لایبرری های آماده شده هست که برای سهولت کار برای یک پروگرامر اینا ساخته میشه. خب در بالای اپلیکیشن فریم ورک یک لیر جدا بالاتری وجود داره که اونا اپلیکیشن ها هستن. اپلیکیشن های زیاد را شما بالای یک موبایل نصب میکنین که اونا ولی بعضی از اپلیکیشن ها را
کور اپلیکیشن ها را یک اندروید اپریتینگ سیستم یا اندروید موبایل می داشته باشه، مثلا هوم، کانتکست، فون، براوزر. یعنی اگر شما موبایلتان را برای بار اول خریداری هم بکنین، این اپلیکیشن ها را در خود می داشته باشه که در اپر لیر یا در لیر بالاتر وجود دارن. در اپر لیر وجود دارن یا در لیری که از همه بالاتر هست، کور اپلیکیشنز. کور اپلیکیشن و در بالای از این لیر کی قرار داره؟ یوزر قرار داره، کسی که استفاده کننده موبایل هست. یعنی به یوزر این قسمت هایی که پایینتر از کور اپلیکیشن ها هستن اینا برشان معلوم نویشان. موبایل در دستشان هست، اونا فقط استفاده میکنن از اپلیکیشن ها استفاده میکنن. خب این اپلیکیشن ها توسط چی کد نویسی شده؟ بر اساس اپلیکیشن فریم ورک کد نویسی شده. اپلیکیشن فریم ورک به اساس چی کار میکنن؟ لایبرری های آماده شده و کور لایبرری ها استفاده میکنن. خب این لایبرری ها، این کد ها توسط لینوکس کرنل اینا منیجمنت یا تنظیمشون صورت میگیره. و لینوکس کرنل هم خودش چی را تنظیم میکنه؟ هاردویر را براتون تنظیم میکنه. پس این 1 2 3 4 لیر یا 4 سطح از اندروید را ما در اینجا براتون معرفی شد. هر کدام از اینا را ما مفصلا در همین چپتر دیگهش هم میخونیم. اول میایم با اپلیکیشن لیر. Android provides a set of core applications. Android به شما پروواید یا تهیه میکنه مجموعه از کور اپلیکیشن ها را، مثلا ایمیل را، SMS را، کلندر را، مپس را، براوزر را، کانتکست و انواع و اقسام دیگه از کور اپلیکیشن ها را که اینا را بنا به ناتیو اپلیکیشن ها یا اپلیکیشن های اساسی هم ما یاد میکنن که اینا در زبان جاوا نوشته شده. در لیر دوم که او اپلیکیشن فریم ورک هست. The application framework layer provides many higher level services to applications in the form of Java classes. اپلیکیشن فریمورک لیر یک لیری هست که خدمات زیادی را برای پروگرامر ارائه میکنه و برای خود اپلیکیشن هم ارائه میکنه به شکل چی؟ جاوا کلاسز. یعنی در عقب از این منیجرها یا در عقب از این کلاس های جاوایی که شما در اپلیکیشن فریمورک دارین، در عقب از این کد های زیادی وجود داره، ولی امو کد های زیاد و مشکل تر را برای شما آسان تر ساخته و به شکل کلاس های جاوا در آورده. Application developers are allowed to make use of these services in their applications. اپلیکیشن دیولپر ها میتونن از امی خدمات یا از امی آسانی کار در بخش دیولپمنت اپلیکیشن هایشان استفاده بکنن. Enabling and simplifying the use of component. برای شما اجازه میده و برای شما سهلتر و آسانتر میشه که بتونین که از کامپوننت ها یا از هر آن چیزی که مثلا از ریسورس ها هست، از کانتنت پرووایدر هست، از نوتیفیکیشن هست، از اینا ریوز بکنیم، اینا رو دوباره از اینا استفاده بکنیم. میایم به شکل بعضی از منیجر ها را برای شما در این سلاید تشریح کردم. The Android framework includes the following key services. بعضی از key services یا خدمات. Activity Manager کنترل، یعنی این مجموعه از کلاس های هست که اینا برای کنترل نمودن چی استفاده میشن. Application Life Cycle، یعنی هر اپلیکیشن داره یک لایف سایکل می باشه. لایف سایکلش از زمان شروع میشه، زمانی که یک اکتیویتی ساخته میشه، الا زمانی که یک اکتیویتی یا دسترای میشه یا استاپ میشه.
کانتنت پرووایدر هم مجموعه از کلاس های هستند که اینا برای شما اجازه میده که شما معلومات را یا دیتا را شیر بکنین همراه اپلیکیشن های دیگر. ریسورس منیجر مجموعه از کلاس های است که برای شما اجازه میده که ریسورس ها را شما تنظیم بکنید، مثل کلر رنگ ها را، استرینگ یا نوشته ها را، یا هم بعضی از عکس ها را. نوتیفیکیشنز منیجر اینا مجموعه از کلاس های هستند که شما را اجازه میتن که الرتس ها را یا هشدار ها را یا هم نوتیفیکیشنز را به یوزر دیسپلی بکنید. ما از این کلاس استفاده میکنیم، از اکتیویتی منیجر از این کلاس ها استفاده میکنیم. و ویو سیستم هم مجموعه از کلاس های هستند که اینا برای از اینکه شما یوزر اینترفیس را ساخته بتانین، بٹن ها را ساخته بتانین، یعنی اپلیکیشن را، چیزی که در یک اپلیکیشن به یوزر نمایش داده میشه او را بسازین، از کلاس ها و لایبرری های تیار آماده شده که در بنام ویو سیستم یاد میشن، از اینا استفاده بکنید. خب میرسیم به لیر سوم که اینا این لیر به نام لایبرریز یا لایبرری ها یاد میشن. This category encompasses those Java-based libraries that are specific to Android development. این لایبرری های هستند که specific یا خاصتا به خاطر اندروید اپلیکیشن دیولپمنت استفاده میشن و بخشی از کور لایبرری های زبان جاوا به حساب نمیشن. یعنی اینا لایبرری های هستند که در خود زبان جاوا وجود نداشتن و زبان جاوا اینا را از زبان های دیگر گرفتن. Example of libraries in this category include the application framework libraries. اینا یعنی the application framework library ها هم در این لایبرری ها شامل است. Exposed to developers through the Android application framework. یعنی اینا به حیث توسط اپلیکیشن فریمورک با دیولپر یا کسایی که پروگرام را می سازن اینا اکسپوز شدن یا معرفی شدن. یعنی شما از این لایبرری ها مستقیما استفاده نمی کنین، بلکه برای شما این لایبرری ها آسانتر و سهلتر شده و شما بجای از اینا از اپلیکیشن فریمورک استفاده میکنید. اپلیکیشن فریمورک را گفتم که مجموعه از کلاس های هستند که به خاطر آسانی کار برای یوزر ساخته شده. یعنی شما اصلا این لایبرری ها را نمیبینین، بلکه در عقب اپلیکیشن فریمورک از این لایبرری ها استفاده شده. خب در اینجا بعضی از کور لایبرری هایی که در زبان جاوا وجود دارن اینا تشریح شده اند که ضرورت به اونقدر تشریح نیست، ما با اینا زیاد سر و کار نداریم. البته باز در اینجا باید یک چیز را یادآور شوم برای شما که این تعریفات را که در چپتر اول و در چپتر دوم ما خواندیم اینا تعریفات هستند که فقط باید سر اینا شما خود را بفهمانید. یعنی ضرورت نیست که شما این تعریفات را حفظ بکنین و یا اینا را میمورایز بکنین. میم در بخشی از آرکیتکچر آپریتینگ سیستم اندروید که اونا به نام ران تایم یاد میشه که این اندروید ران تایم از دو بخش تشکیل شده. یکی از کور لایبرری ها تشکیل شده و دیگه از Dalvik Virtual Machine ساخته شده. Core libraries providing most of the functionality available in the core libraries of Java language. اینا بیشترین فانکشنالیتی که در کور لایبرری های جاوا وجود داره اینا را پروواید میکنه، یعنی شویش میکنه. یعنی امو کار و فعالیت را که کور لایبرری های زبان جاوا انجام میده اینا او را دیسپلی میکنه، یعنی زیاد کمک میکنه هم برای ما در اپلیکیشن در ساختن اپلیکیشن های اندروید. Enable the Android application developers to write Android applications using standard Java programming language. اگر پروگرامر ها
قوی باشن، کدینگشان قوی تر باشن، یعنی توسط امی کور لایبرری ها هم میتونن که اینا اپلیکیشن های اندروید را به وجود آورد. اگر ما اپلیکیشن فریم ورک را استفاده هم میکنیم در اون صورت باز هم ما از کور لایبرری ها باید استفاده بکنیم. بخش دوم اندروید ران تایم به نام دالویک ورچوال ماشین یا DVM یاد میشه. اول تعریف DVM را میخوانیم که DVM چی است. Providing environment on which every Android application runs. شما اگر به یاد داشته باشین به خاطر زبان جاوا شما چی را انستال می به خاطر رن کردن خود کد جاوا ما از JVM استفاده میکردیم یا جاوا ورچوال ماشین که جاوا ورچوال ماشین یا JVM برای کامپیوتر یا هم برای دیوایس که او داره ریسورسز زیادتر باشه. مثلا اگر ما کامپیوتر را در نظر بگیریم، کامپیوتر بطری قوی هم داره، پروسسور قوی تر هم داره، رم قوی، یعنی ریسورس هایش زیاد هستن. پس جوابگو نبود JVM یا جاوا ورچوال ماشین، پس اینا کمپانی گوگل DVM را ساختن یا دالویک ورچوال ماشین را با وجود آوردن تا باشه که اندروید اپلیکیشن ها به سرعت رن شود. Each Android application runs in its own process with its own instance of the Dalvik virtual machine. هدف از این است که اگر در یک کامپیوتر، در یک اندروید موبایل 10 دانه اپلیکیشن رن باشه، برای هر کدام از اینا DVM جداگانه کار میکنه یا انستنس از DVM جداگانه کار میکنه و هر کدام از این اپلیکیشن ها از خود پروسس یا پروگرام در حال اجرا شدن جداگانه را می داشته باشه. Dalvik has been written such that a device can run multiple virtual machines efficiently. Dalvik virtual machine طور ساخته شده که یک دیوایس یا یک موبایل بتونه که در یک وقت چندین ورچوال ماشین را به شکل خوبتری رن بکنه. در اینجا هم هدف از ای که چندین ورچوال ماشین رن شود ای است که اپلیکیشن ها هر کدامشان برای هر اپلیکیشن ما ورچوال ماشین جداگانه را داشته باشیم، ما کد ها را متوسط از او اینترپریت یا هم ترجمه بکنیم و همین است که پرفورمنس همراه ما بلندتر. اگر شما ببینین یک اپلیکیشن در موبایل اندروید بسیار به سرعت رن میشه، ولی اگر یک اپلیکیشن ما در کامپیوتر در نظر بگیریم سرعتش ضعفتر هست، چون در موبایل ما برای هر اپلیکیشن یا برای هر سافتویر یا برای هر پروگرامی که ما اینستال کردیم ورچوال ماشینی جداگانه رن میشه. از ورچوال ماشینی که در اندروید استفاده میشه رجیستر بیسد ورچوال ماشین می باشه. اندروید دالویک ورچوال ماشین را ما دیگر هم بالایش صحبت میکنیم. دالویک ورچوال ماشین استراکچر یا آرکیتکچر یا ساختار دالویک ورچوال ماشین به چی شکل است؟ ساختار DVM یا دالویک ورچوال ماشین یک تول استفاده میشه به نام DX تول. این هدف کار و وظیفه از این هست که بایت کد را ای به .dx فایل ترجمه بکنه. یعنی در داخل دالویک ورچوال ماشین ما از چی استفاده میکنیم؟ از تول به نام DX استفاده میکنیم یا DX تول. اگر ما از پیشتان سوال بکنم که آرکیتکچر دالویک ورچوال ماشین را تشریح بکنین، پس شما در جواب خود گفتین که در داخل دالویک ورچوال ماشین از DX تول استفاده میشه که وظیفه DX تول ای هست که بایت کد را ترجمه کنه به .dx فایل. The compact Dalvik virtual machine is designed to be suitable for systems that are constrained in terms of memory and processor speed.
هدف از ای است که دالویک ورچوال ماشین را ما قبلا هم براتون گفتم که هدفش ساختن از این هست که اپلیکیشن ها فاست رندر شن، یعنی به سرعت اینا کار بکنن، پرفورمنس همراهشان بیشتر شن. و در این لاین از اسلایدتان هم گفته شده که دالویک ورچوال ماشین برای از این دیزاین شده که این مناسب تر باشه، خوبتر کار بکنه برای سیستم هایی که اونا از نظر میموری و از نظر پروسسور اینا کانسترینت باشن، یعنی میموریشان کمتر باشه، پروسسورشان کمتر باشه، میموریشان ضعیفتر باشه و یا هم پروسسورشان سرعتشان ضعیفتر باشه. ببینین .dx فایل این سایز کود را هم نظر به ای که بایت کود باشه یا .jar فایل باشه، سایزش هم بسیار زیاد فرق میکنه. An uncompressed .dx file size is typically few percent smaller than a compressed .jar file. اگر ما یک جار فایل را کامپرس هم بکنیم، یعنی او را خردتر هم بکنیم، باز هم از .dx فایل که او کامپرس هم نشده، خرد هم نشده، سایزش از جار فایل زیاد خواهد بود. چون .dx فایل یا امی دالویک ورچوال ماشین خاصتا بر ازی ساخته شده که اپلیکیشن شما به سرعت کار بکنه، یعنی فاست رندر اپلیکیشن را ما داشته باشیم. اندروید اکزیکیوشن پروسس، یعنی زمانی که شما یک پروگرام را رن میکنین، از کجا شروع میشه و به کجا ختم میشه. شما باید در اول یک .java فایل داشته باشید. قسمی که ما در درس های اول یا در درس های امروز براتون گفتم که کور اپلیکیشن های اندروید یا اپلیکیشن های اساسی اندروید در زبان جاوا نوشته شده. پس یک فایل را ما باید با اکستنشن .java داشته باشیم یا می داشته باشیم. توسط جاوا کمپایلر این کد ترجمه میشه، اینترپریت میشه، به جاوا بایت کد تبدیل میشه که ما او را به نام .class فایل هم یاد میکنیم. یعنی .java فایل تبدیل میشه به .class فایل. تا این قسمتش اگر شما میبینین مربوط به اندروید اپریتینگ سیستم نمیشه. پایین تر از این در این دو مرحله این کد شما آماده رن شدن به توسط اندروید موبایل اندروید میشه که توسط DX ترنسلیتور یا اینی طولی که ما در این جب خواندیم که در داخل ورچوال ماشین دالویک استفاده میشه، توسط این DX ترنسلیتور این کودتان تبدیل میشه به از .class فایل به دالویک اکزیکیوتیبل فایل یا .dx فایل تبدیل میشه. زمانی که به .dx فایل این تبدیل شد، سایز از این فایل هم کوچکتر میشه، یعنی از نگاه سایز هم خردتر میشه و از نگاه ای که در اپلیکیشن تیستر و در موبایل تیستر و پرسرعت کار بکنه هم از این نگاه هم خوبتر میشه. .dx فایل باز توسط خود ورچوال ماشین که ما گفتیم برای هر اپلیکیشن ورچوال ماشین جداگانه ساخته میشه، توسط ورچوال ماشین ای اینترپریت میشه و توسط کدام ورچوال ماشین؟ توسط دالویک ورچوال ماشین، تا بالاخره پروگرام شما یا همون اپلیکیشن شما رندر میشه و شما او اپلیکیشنتان را نتیجه و آوتپوتش میبینید. این پروسه را باز هم تشریح میکنم. اول شما .java فایل می داشته باشین که توسط جاوا کمپایلر تبدیل میشه به .class فایل. این .class فایل توسط DX ترنسلیتور به .dx فایل تبدیل میشه و این .dx فایل باز اینترپریت میشه توسط ورچوال ماشین، یعنی امو ورچوال ماشینتان این .dx فایلتان را رن میکنه، شما اپلیکیشن را آوتپوت یا نتیجهش را میبینید. میرسیم به لیر آخر یا لیر چهارم اندروید آرکیتکچر که این لیر به نام لینوکس کرنل یاد میشه. زمانی که برای بار اول اپلیکیشن های اندروید
یا ورژن اندروید ساخته شده بود از ورژن از کرنل ورژن 2.6 استفاده کرد. یعنی برای کور سیستم سرویسز ما از کدام لینوکس کرنل استفاده میکنیم؟ 2.6. کرنل بخشی از آپریتینگ سیستم هست که این ریسورس منیجمنت کارش را و فعالیتش را پیش میبره. یا کرنل را اگر بگوییم هسته، نقطه مرکزی کنترل آپریتینگ سیستم هست. مثلا میموری و پروسس منیجمنت را کی انجام میده؟ لینوکس کرنل. اگر شما مضمون آپریتینگ سیستم را به یاد داشته باشین، ما پروسس منیجمنت را هم خواندیم. یک پروسس کرییت میشد، اسکیجول میشد، پروسس ترمینیت میشد، به ویتینگ میرفت. اما قسم میموری منیجمنت را خواندیم که یک میموری ورچوال میموری ساخته میشد، فیزیکال میموری ساخته میشد، بین از اینا مپینگ صورت میگرفت. میموری کانتیگوس میموری الوکیشن را ما داشتیم و انواع از میموری منیجمنت را ما خواندیم که وظیفه انجام دادن ای پروسس منیجمنت و میموری منیجمنت ای کار را کی انجام میده؟ لینوکس کرنل. چون پروسس ها در کامپیوتر هم ساخته میشه و در موبایل هم ساخته میشه. نیتورک استک یا امو مجموعه از ای که یک موبایلتان سیگنال میده، یا هم با اینترنت وصل میشه، یا هم با لین وصل میشه، یا هم اینپوت آوتپوتش است. اینا تمامشان وظیفه تنظیم کردن از اینا وظیفه لینوکس کرنل میباشه. یا درایور مدل که در اینجا شما میبینین که کامرا درایور، وای فای درایور، آدیو درایور، یعنی کنترل کامرا، کنترل وای فای، کنترل صدا، آدیو، کنترل کیپد تکمه ها، کیپد تکمه ها، آدیو، وای فای، کامرا، اینا از جمله هاردویر هستند یا از جمله ریسورس ها یا منابع سخت افزاری یک موبایل را تشکیل میده. پس منیجمنت یا تنظیم سخت افزاری یک موبایل را وظیفه‌اش را لینوکس کرنل پیش میبره. Providing an abstraction layer between the hardware and the rest of the software stack. لینوکس کرنل بین هاردویر و سافتویر استک شما یک میانجی هست. یعنی در پایین اگر در این رسم شما میبینیم در پایین هاردویر وجود داره. من رنگ ازی را به شکل سرخ در میارم. هاردویر یعنی خود موبایل و لینوکس کرنل در بین وجود داره و در قسمت بالایی این قسمت را اگر در نظر بگیریم این را به نام چی یاد میکنه؟ سافتویر استک یاد میکنه که کور اپلیکیشن هاست، اپلیکیشن فریمورک هست و لایبرری هست. پس لینوکس کرنل میانجی هست بین سافتویر و هاردویر یک موبایل اندروید، یعنی میانجی هست. اگر لینوکس کرنل نباشه پس هاردویر از ایرا یا ریسورس های از ایرا، لایبرری ها نمیتونن استفاده کنن. یعنی خود موبایل را، میموریش را، با پروسسورش به اینا نمیتونن که اکسس پیدا کنن. یعنی شما فرض میکنین یک اپلیکیشن را میسازین که اپلیکیشن اگر سویچ بکنین کامرا را آن میکنه. پس اجازه کامرا را آن کردن را برای شما کی باید بده؟ لینوکس کرنل باید برای شما بده، یا امی آپریتینگ سیستم لینوکس باید برای شما بده که لینوکس کرنل گفتم قبلا براتون که میانجی هست میان هاردویر و سافتویر استک. به چپتر خود میام. در همین جا چپتر دومیتان با پایان میرسه. باز هم براتون گفتم اگر کدام سوال، انتقاد، پیشنهادی داشته باشین، درس ها براتون مشکل تر بوده باشه، میتونین در کامنت سیستمتان هم ایره کامنت بکنین و یا هم میتونین مستقیما از طریق ایمیلتان برای ما ایمیل بکنین. مضمونتان یک مضمون دلچسب هست. اگر موبایل اگر ببینین هر کس در جیب هایتان داره
آنقدر هم مشکل هم نیست. فقط درس های جاوایتان را از سر مرور بکنین. بعضی از کد ها را مثلا کلاس چی است، اینترفیس چی است، چگونه یک کلاس را از کلاس دیگه اینهریت می سازیم، آبجکت ها چگونه با هم در ارتباط میشن، یا خود آبجکت چی هست، کلاس چی است، همه از اینا را بالایش مرور بکنین، چون امو کدینگ جاوا هست که در اینجا برای شما به دردتان میخوره و از پیشش استفاده میکنین. تشکر. این ویدیو ما در همینجا اختتام.